بافت با رافیا این روزا حسابی ترنده و بازارش گرمه. توی این پست ما میخوایم با هم این کیف خوشگل رو ببافیم. یک کیف دوشی خوشگل، جمع و جور و خیلی هم سبک. البته شما این کیف رو میتونید توی اندازه های مختلف بافت بزنید که برای هر اندازه من تعداد زنجیره ها رو توی دیسکریپشن براتون نوشتم، حتما اونجا رو بخونید. لوازمی که نیاز داریم رافیای تابیده هست که حالا با توجه به اندازه مقدار نخ متفاوت میشه. با قلاب شماره 4 این کار رو ببافین و برای آسترکشی کیف هم میتونید از هر آستری استفاده کنید. من از آستر سوزنی استفاده کردم. احتیاج داریم به زیپ و یه دونه سرزیپ. برای بندهای کیفمون هم ما احتیاج داریم به 2 تا مدبر و کامل. درست کردن این بند رو هم بهتون آموزش دادم که میتونید برای بقیه کیف ها هم استفاده کنید. قبل از اینکه آموزش رو شروع کنیم، اگر کانال رو هنوز سابسکرایب نکردین این کار رو انجام بدین. زنگوله کنار کانال رو هم فعال کنین تا به محض آپلود ویدیوهای جدید که بیشتر با همین نخ هست حتما از آموزش هامون با خبر بشین. بریم که با هم این کیف خوشگل رو شروع کنیم. برای شروع بافت ما باید یک تعداد زنجیره بزنیم. این زنجیره ها کاملا اختیاریه و شما میتونید این کیف رو در ابعاد بزرگ و کوچیک بافت بزنید. حالا تعداد زنجیره ها رو توی دیسکریپشن براتون می نویسم که بتونه به اندازه مورد نظرتون زنجیره بزنید. سعی کنید سایز قلاب رو بزرگ بردارید. الان اینی که من دارم باش بافت میزنم شماره 4 هست. خب من به اندازه 30 تا زنجیره زدم. حالا برای ادامه بافت باید روی زنجیره ها رو پای کوتاه بزنیم. توی قلاب بافی هر تعداد زنجیره‌ای که زدیم به اضافه یک زنجیره اضافه تر میشه. یعنی من در کل 31 زنجیره برای شروع کار میزنم. زنجیره آخر رو رها میکنم، میام از روی این زنجیره کار رو میچرخونم و از سمت پشت این حلقه رو میگیرم به این صورت و پای کوتاه میبافم. دوباره میام سراغ زنجیره بعدی. این حلقه‌ای که از سمت پشت زنجیره می‌بینید، ببینید زنجیره مادر از این هست، میچرخونیم و این حلقه پشتی رو میگیریم به صورت پای کوتاه بافت میزنیم. دوباره حلقه پشتی زنجیره رو میگیریم و به صورت پای کوتاه میبافیم. خب این میشه رج اول بافت ما که به این صورت بافت میزنیم از این قسمت تا برسیم به اولین زنجیره شروع. من همه زنجیره‌هام رو روش بافت پای کوتاه زدم. آخرین خونه رو هم یه دونه بافت زدم. چون میخوایم کار ما بزرگ بشه پس میایم آخرین پایه رو 5 تا پایه کنار هم میبافیم. یه دونه بافتیم پس 4 تا دیگه داخل همین پایه بافت میزنیم. نخ شروع کار رو نگه داریم با دستتون، این نخ رو که کار شکافته نشه. بعد هم همزمان این قسمت رو که میخوایم ببافیم بیارینش توی بافت. خب من تا الان 3 تا بافتم، 4 و این هم 5. خب حالا شروع میکنم از این طرف روی این پایه ها هر کدوم یکی دونه بافت میزنم. این نخ رو هم میارم توی بافتم و همزمان میبافمش. ببینید این یه رشته نخ رو بگیریم و بافت پایه کوتاه بزنیم. به این صورت میشه. خب این قسمت ها رو کامل میبافیم تا برسیم به اینجا که از اینجا هم باید کار رو افزایش بدیم. خب به این قسمت که رسیدین اینجا داخل این پایه 4 تا پایه میبافیم. بعد به اولین پایه که اینجا هست پایه بست با پایه بست اتصال میدین. از این قسمت هم تعداد پایه های ما میشه 5 تا، دقیق مثل این طرف بافتمون. یک، 2، 3، 4. حالا میایم روی اولین پایه‌مون قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم و یه دونه پایه بست از این قسمت میزنیم. میبینید بافت ما حالت بیضی پیدا کرده، دقیق مثل این طرف. خب حالا برای رج بعد ما باید روی هر کدوم از این پایه ها یکی یه دونه بافت بزنیم تا برسیم به این قسمت. این 5 تا پایه‌ای که
کنار هم داشتیم از روی اولین پایه بافت رو افزایش میدیم. دوستانی که مبتدی هستن میتونن اینجا این 5 تا پایه‌ای که بافتین روی پایه اول یه دونه مارکر قرار بدین. از این طرف بافتم به همین صورت. اینجا الان پایه اول ما هست، میتونید یه دونه مارکر اینجا بذارید که گم نکنید کدوم خونه میشه که باید افزایش پیدا کنه. خب حالا از اینجا که میخوایم بافت رو شروع کنیم احتیاج به زدن پایه بست نداریم. میایم اینجا، این اولین پایه ما هست. قلاب رو زیر 2 تا گندمیا میبریم و به صورت بافت پایه کوتاه این قسمت رو میبافیم. یعنی روی پایه کوتاهای رج قبل ما داریم دوباره بافت پایه کوتاه میزنیم تا برسیم به 2 سر بافتمون که از اون قسمت افزایش داریم. به این صورت. خب به این خونه ها که رسیدین، یعنی این 5 تا پایه کنار هم، این اولین پایه ما هست. از اینجا کار رو افزایش میدین و داخل هر پایه 2 تا پایه کوتاه کنار هم میبافین. 1 2. روی پایه بعدی هم 2 تا پایه کنار هم. 1 و 2. دوباره روی بعدی. یعنی ما از رج قبل 5 تا پایه کوتاه کنار هم بافتیم. اینجا روی هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه کنار هم میبافیم. مجموع پایه های ما توی این قسمت از قسمت کناره ها که داریم افزایش میدیم میشه 10 تا پایه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و این هم 10. خب حالا روی این پایه ها هر کدوم یه دونه بافت میزنیم. خب این قسمت ها رو هر کدوم یکی یه دونه میبافیم تا برسیم به این 5 تا پایه‌ای که از این قسمت داریم. دقیق مثل این طرف باید کار رو افزایش بدیم. به این قسمت از بافتم رسیدیم. شروع میکنیم از روی اولین پایه 2 تا پایه کنار هم میبافیم. مجموع پایه هامون میرسه به 10 پایه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و این هم 10. خب حالا اینجا رو دقت کنین. ما دیگه توی این رجی که الان میخوایم شروع کنیم و مابقی رج ها دیگه افزایش نداریم. یعنی این قسمت ها رو دیگه افزایش نمیدیم. همون پایه ها رو روی هر کدوم یه دونه میبافیم تا دیواره روی این کفی که بافتیم شکل بگیره. پس شروع میکنیم از اینجا. احتیاج به زدن پایه بست هم نیست. ببینید اینجا اولین خونه من هست. میام اینجا کارم رو از این قسمت شروع میکنم به این صورت. ببینید اینجا یه دونه مارکر قرار بدین. روی اولین پایه یه دونه مارکر بذارین که چون به صورت دور بافی میبافین سر رج رو گم نکنین. روی هر کدوم از این پایه ها یکی یه دونه بافت میزنین. ما از اینجا کار رو افزایش دادیم. میبینید اولین پایه جفت ما از اینجا هست. اینجا هم رسیدیم. دیگه لازم نیست که کار رو افزایش بدیم. میایم روی هر کدوم از این پایه ها یه دونه بافت میزنیم. خب این قسمت از بافت رو 6 الی 8 رج تکرار میکنیم تا یک دیواره ای روی کفی شکل بگیره که بریم سراغ ادامه بافتمون. ببینید من این قسمت ساده بافی کار، یعنی قسمت هایی که ما از 2 طرف دیگه اضافه نمی کردیم به صورت دور بافی می بافتیم رو بافتم. کل رج ها، یعنی اون 2 رجی که ما کفی بافته بودیم با 6 رجی که من به صورت دور بافی بافتم، کل رج هام رسید به 8 رج. این قسمت اختیاریه، میتونید بیشتر هم ببافین. خب حالا میریم برای ادامه بافت. دقت کنید اینجا ما میخوایم مدل ستاره‌ای رو شروع کنیم. اینجا دقیق سر رج ما بوده که اینجا باید مارکر قرار میدادیم. خب حالا برای بافت مدل ما یه دونه پایه متوسط باید ببافیم از روی پایه بعدی. برای پایه متوسط نخ رو دور قلاب میندازیم. میایم از زیر 2 تا گندمی قلاب رو رد میکنیم. نخ رو از اینجا عبور میدیم. حالا سرشت نخی که روی قلاب داریم رو به صورت همزمان با هم یکی میکنیم.
خب حالا اینجا بین این پایه کوتاه و این پایه متوسطی که داریم یک فضای خالی ما از اینجا میبینیم. میایم یه دونه پایه متوسط از اینجا میبافیم. نخ دور قلاب، برمیگردیم اینجا، از اینجا نخ رو عبور میدیم. خب این نخ، این سه تا رشته نخ باید روی قلاب الان بمونه، بافته نمیشه. دوباره نخ دور قلاب، نخ دور قلاب، میایم از همینجا که پایه متوسط اول رو بافتیم، از اینجا دوباره یه دونه پایه متوسط میبافیم. نخ روی قلاب میمونه، بافته نمیشه. دوباره نخ دور قلاب، از اینجا 2 تا خونه رو رها میکنیم، میایم روی خونه سوم، از اینجا یه دونه پایه متوسط در میاریم. حالا نگاه کنید، باید این نخایی که روی قلاب هستن در یک سطح قرار بگیرن و خیلی هم سفت نباید ببافیم. حالا برای اینکه ما این نخای روی قلاب که 1 2 3 4 5 6 7 تا رشته نخ هست رو یکی کنیم، این نخ اصلی ما هست. با کمک این 2 تا انگشت این نخ رو نگه می‌داریم. حالا نخ اصلی رو جلوی قلاب گیر میدیم و همزمان از داخل همه این خونه ها به این صورت رد میکنیم. این نخی هستش که ما با دست نگه داشتیم. قلاب رو میبریم زیر این نخ اصلی رو از اینجا عبور میدیم. حالا رشته نخ اول از داخل نخ دوم رد میشه به این صورت. بافتتون باید شل باشه، پس سعی کنید که از قلاب بزرگتر استفاده کنید و در حین بافت هم دستتون رو خیلی سفت نگیرید. خب حالا میخوایم بریم مدل دوم رو شروع کنیم. از همینجا ما قسمت بافت رو که یکی کردیم، یک زنجیره میزنیم، نخ دور قلاب، یه پایه متوسط از داخل این خونه در میاریم. خب یه دونه از اینجا دو تا خونه رها میکنیم، از اینجا که این پایه رو در آوردیم از 2 تا خونه بعدش. این بافته نمیشه، این هم بافته نمیشه. از اینجا 1 2 3 یه پایه هم از اینجا در میاریم. ببینید نخا توی یک خط و توی یک راسته باید باشن. برای اینکه یکی کنیم این نخ اصلی رو با این 2 تا انگشت نگه میداریم. نخ رو از داخل همه نخهای روی قلاب به صورت همزمان رد میکنیم. حالا این نخ رو که با دست نگه داشتیم قلاب رو میبریم زیرش، از اینجا رد میکنیم. نخ اول از داخل نخ دوم عبور داده میشه. میبینید به این صورت میشه. یک بار دیگه ببینید، ما یه دونه پایه از اینجا در میاریم، یه دونه پایه از اینجا، 2 تا خونه رها میکنیم، میایم روی خونه سوم، یه پایه هم از این قسمت در میاریم. خب اینجا که بافت رو یکی کردین یک زنجیره بزنین. حالا یه دونه پایه متوسط از این قسمت، یه دونه از اینجا، 2 تا خونه رها میکنم، میام روی خونه سوم، یه دونه هم از این قسمت. خب حالا برای یکی کردن این نخ رو با دست نگه میدارم، نخ اصلی رو از داخل همه نخهای روی قلاب عبور میدم، میام اینجا از این زیر قلابم رو رد میکنم، نخ رو از اینجا رد میکنم. حالا در نهایت از داخل نخ روی قلاب. ببینید به این صورت میشه. خب ما رج اول رو به این ترتیب کاملش میکنیم. ببینید من رج اول این قسمت ها رو بافتم، رسیدم به این قسمت گوشه بافتمون. اینجا ما اگر بخوایم 2 تا پایه رها کنیم بافتمون خیلی جمع میشه. پس از این قسمت گوشه، یعنی مثلا 2 یا 3 تا خونه‌ای که میخوایم از این طرف و از این طرف ببافیم، به جای 2 تا پایه‌ای که از این قسمت ها جا میذاشتیم یه دونه خونه جا میذاریم. الان من اینجا بافت زدم، نگاه کنید ما بافتای قبلی 2 تا خونه رها می‌کردیم، ولی اینجا برای اینکه کار ما جمع نشه فقط یه خونه رو رها می‌کنیم، میایم روی خونه بعدی، یه نخ از اینجا در میاریم، بعد کل نخ‌ها رو یکی می‌کنیم و مثل گل‌های قبلی که بافتیم این قسمت رو هم می‌بافیم. پس برای قسمت‌های گوشه شاید 2 یا 3 تا خونه لازم باشه به این صورت بافته بشه که به جای 2 تا پایه یه خونه رها بشه. خب من الان رسیدم به انتهای رجم. باید یک پایه از این قسمت ببافم. ببینید یک رشته نخ از داخل این خونه، یه دونه از داخل این پایه، گفتیم چون قسمت کناره هست یه خونه رها میکنیم، میایم روی خونه بعدی، یه دونه هم از اینجا در میاریم. حالا بافت رو به این صورت یکی میکنیم،
و از این قسمت یک زنجیره میزنیم. ببینید الان مدل بافت ما به این صورت میشه. از این قسمت کناره ها میبینید بافت ما در یک راستا قرار گرفته، چون یک پایه رها کردیم. اگر 2 تا خونه رها کنین کارتون جمع میشه به سمت داخل کیف. حالا میخوایم رج دوم رو شروع کنیم. برای رج دوم یک پایه از اینجا در میاریم، یک پایه از اینجا، یه دونه هم از روی این گل اولی که تکمیل شده، یعنی از روی این قسمت. خب پس از این قسمت ما کار رو شروع میکنیم. یه دونه پایه از این خونه، این یکی از اینجا. خب ببینید میرسیم روی این گلی که یکی کردیم، از روی گل یه دونه پایه هم از اینجا در میاریم. نخ رو بکشیم. ببینید باید این نخ‌ها در یک راستا روی قلاب قرار بگیرن. حالا این با کمک این 2 تا انگشت نخ رو نگه می‌داریم. نخ اصلی رو از داخل همه اینها به صورت همزمان عبور میدیم. برمیگردیم روی این نخ و نخ اصلی رو به این صورت رد میکنیم. یعنی تکرار همین قسمت از بافت ما هست. حالا اینجا دیگه بافت خیلی برامون راحت تر میشه. ببینید ما باید یک خونه از اینجا در بیاریم، یکی از اینجا، یکی هم از روی گل بعدی، یعنی اینجا که یکی شده بافت ما. خب اینجا که بافت یکی شد، یک زنجیره میزنیم، یه پای متوسط از داخل همین خونه در میاریم. این میشه اولی. دومی از این قسمت، سومی هم از روی گل بعدی که یکی شده. ببینید این گلی هستش که ما یکی کردیم از اینجا. خب دوباره نخ رو نگه می‌داریم، نخ اصلی رو به صورت همزمان رد می‌کنیم و به این صورت بافت رو یکی می‌کنیم. بعد از اینکه یکی کردیم یه دونه زنجیره می‌زنیم. دوباره از اینجا یه پایه از این قسمت، یه پایه از اینجا، یه پایه هم از روی این گل. همه رو یکی می‌کنیم و به این صورت بافت ما تکمیل میشه. الان ببینید ستاره ما کاملا توی این رج دیگه مشخص هست. یک بار دیگه من تکرار میکنم براتون. یه دونه زنجیره که از اینجا میزنید، یه پایه متوسط از داخل این پایه، یه پایه متوسط از روی این گل، یه دونه پایه متوسط هم از روی این گل. ببینید نخ رو خیلی نکشین، نخ سعی کنین آزادتر باشه که ستاره ها یک دست در بیاد. حالا این نخ رو نگه میداریم، کل نخ ها رو یکی میکنیم من یک بار دیگه یه دونه گل رو ببافم. ببینید یک پایه از اینجا باید در بیاریم. وقتی اینجا که یکی شده باید یه زنجیره بزنیم، یه پایه از داخل اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه هم از روی گل بعدی. حالا اینا رو یکی میکنیم و یک زنجیره. ببینید به این صورت میشه. خب ما دور تا دور رو به این صورت میبافیم. پس برای بافت یه پای متوسط از اینجا، یه دونه از اینجا، یه دونه هم از این قسمت. من الان رسیدم به انتهای رجم. ببینید یک خونه از اینجا در آوردم، یکی اینجا، یکی هم از روی گل بعدی. حالا اینا رو یکی میکنم و بعد از اینکه یکی کردیم بافت رو یه دونه زنجیره باید بزنیم. ببینید مدل به این صورت میشه. خب حالا دوباره میخوایم رج بعدی رو شروع کنیم. ببینید از همینجا کار رو شروع میکنیم. یک پایه از اینجا، یکی از اینجا، یکی هم از روی گل بعدی. این اولی، این دومی،
و این هم سومی. خب حالا همه رو یکی میکنیم و بعد از اینکه یکی کردیم کار رو یه زنجیره میزنیم، دوباره از اینجا شروع میکنیم، یه خونه از اینجا، یکی از اینجا، یکی از روی گل بعدی. دیگه ادامه بافت ما به همین صورت هست. ببینید یه مدل خیلی خوشگل با یک بافت خیلی ساده. این قسمت ها رو ما به این صورت میبافیم. خب عزیزان، من این قسمت طرح ستاره رو بافتم و 1 2 3 4 5 6 رنج من مدل ستاره‌ای رو بافتم. بعد کارم رو اتو زدم. نحوه اتو کشی کیف های رافیا توی کانال هست، من لینکش رو الان براتون قرار میدم و میتونید بالای صفحه مشاهده کنید. بعد از اینکه کار رو بخار دادین و اتو زدین، باید ما از این قسمت بالا 1 الی 2 رنج پای کوتاه ببافیم که برای زیباتر شدن کار و دوخت زیپ کار برامون راحت تر باشه. الان یه طول و عرض کارم رو هم اندازه بزنم و بهتون بگم. ببینید طول کار من 25 سانت شده، عرضش هم 17 سانت شده. خب حالا ما آخرین گل ستاره‌ای رو که بافتیم، بافت ما از این قسمت گوشه تکمیل میشه. ما از این قسمت ها باید پایه بگیریم و به صورت بافت پایه کوتاه ببافیم. ببینید برای بافت این قسمت ها اینجا ما گل این ستاره‌ای رو تکمیل کردیم و یک زنجیره زدیم. میایم از این پایه متوسطی که اینجا داریم یه دونه پایه از اینجا میگیریم، این زنجیره رو حتما بزنید. خب میایم یه دونه از این قسمت این گل میگیریم و سعی کنید شل هم ببافیم. میایم یه کمی جلوتر دوباره از این قسمت. ببینید فاصله پایه ها طوری باشه که نه خیلی کم باشه که کار جمع بشه، نه خیلی زیاد باشه که کار چین بخوره. الان من 2-3 تا پایه دیگه ببافم بهتون نشون میدم که به چه صورتی باید باشه. ببینید این الان توی یه خط صاف و موازی و یک دست هم داره بافته میشه. خب ما دور تا دور رو به این صورت بافت پایه کوتاه میزنیم. بعد از اینکه یک رنج پایه کوتاه بافت زدیم، به سر رنج که رسیدیم، ببینید از این قسمت ما برای شروع کار زنجیره داشتیم. میایم بافت رو به زنجیره با پایه بست اتصال میدیم. حالا اینجا اگر دوست داشته باشین که یک رنج دیگه پایه کوتاه بافت بزنید، میتونید کار رو از همینجا اینجا شروع کنید و بافت بزنید. برای این قسمت هم میاین از همینجا قلاب رو زیر این دوتا نخ میبریم و دوباره بافت پایه کوتاه رو روی پایه کوتاه‌های رنج قبل تکرار میکنید. به این صورت یک رنج رو که بافتین، به این قسمت که رسیدین، روی اولین پایه دوباره یه پایه بست میزنین و نختون رو کات میکنین. برای درست کردن بند کیفمون من 12 رشته نخ به اندازه 170 سانت برش زدم. اینا رو از این قسمت بالا گره زدم و داخل این تخته شاسی قرار دادم که از اینجا فیکس بشه. حالا ما میایم این 12 رشته نخمون رو 4 تا به این صورت جدا میکنیم. مثل حالت گیس بافی که میبافیم، این بند هم به همین صورت هست. خب بعد از اینکه این قسمت ها رو 4 تا جدا کردیم، ببینید به این صورت 3 تا رشته نخ 4 تایی میشه. خب حالا میایم به هم میبافیم. ببینید این نخ اول به این صورت، بعد به این حالت. فقط بکشین که این کاملا سفت بشه. بعد از اینکه هر بار این قصه تا رشته نخ رو میبافین، کامل نخ رو بکشین. میبینید به این صورت باید در بیاد. بعد چند مرحله که انجام دادین، این نخ رو آزاد کنید، چون رشته نخامون بزرگه، از توی هم از این قسمت پایین که گره میفته اینا رو آزاد کنید که نخاتون خیلی پیچ نخوره، که بندتون هم یک دست در بیاد. دوباره مثل همین مثل مو که میبافیم دیگه، از 3 تا رشته نخ قسمت ها رو ما به حالت گیسواف به این صورت میبافیم.
بعد از اینکه این 3 تا رشته رو به هم بافتین تو اندازه دلخواه، ببینید من از قسمت پایین تیکر رو دیگه بافت نزدم چون به نظر خودم بلند میشه. حالا اگه شما بند بلند دوست دارید میتونید این کار رو هم ادامه بدید. این قسمت رو با نخ 1-2 بار بپیچین دورش که سفت بشه، باز نشه بافتتون. بعد این قسمت رو گره میزنیم، این 1-2 تا گره بزنیم. خب حالا اضافه های نخ رو از اینجا قیچی میکنین. از قسمت بالا هم اینجا رو آزاد کنید. بعد این قسمت ها رو، این رشته نخ ها رو وارد حلقه مدور کنید. ببینید به این صورت. بعد یعنی بیارین روی این قسمت گیسواف، این رو بچرخونید، این قسمت گیسواف رو به این حالت. اینجاها رو با حالا نخ و سوزن میتونید بدوزید، نخ همرنگ نختون باشه، نخ رافیاتون باشه، یا با نخ نامرئی. این قسمت ها رو میتونید بدوزین. بعد این اضافه های نخ رو میتونید قیچی کنید. اگر هم دوست داشته باشین میتونید به حالت منگوله روی این قسمت قرار بگیرین، دیگه سلیقه‌ایه. این قسمت رو که دوختین و تکمیل شد میارین از این قسمت ها وارد بافت میکنید. ببینید حلقش باز میشه به این صورت و از اینجاها وارد بافت میشه. به این حالت روی بافت قرار بدین، به این صورت قرار ندین که این قسمت ها رو پاره نکنه. و نحوه آسترکشی این مدل کیف ها هم داخل کانال هست، لینکش رو براتون قرار میدم و میتونید به این صورت کیفاتون رو آسترکشی هم بکنید. امیدوارم که از آموزش این کیف خوشگلمون لذت برده باشین. ازتون ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنید و نظراتتون رو در مورد آموزش ها تو کامنت ها بهم بگین.